مرسی تابلو ورود ممنوع بود و من وارد شدم، دیگه راهی ندارم که بخوام خارج بشم. من نمیخوام که مغز تو شستشو بدم یا که بخوام بشینم و اونو حدیدش کنم تا که افکارم پیچ بشه درون ذهنت. آخه میدونم که اینجوری چی میشه حست نسبت به من و هر کی اینجوری باشه. این خوبه که تو نمیذاری اینجوری بشه. افکار تو واسه خودت مختصته، پس نذار که به سمت اون بنبست بره. آخه فکر گوشت و پوست و استخون نیست، وقتی داره میتازه نمیشه بهش گفتیست. نمیشه مثل کف سرتو زیر برف کرد یا که همه ی روزا رو مثل هم به سر کرد. بذار واسه چیزی که میگم عذرخواهی کنم، کاری نکن که بهت بگن اسکلی. تو هم میگیرن میمیرن غمی نیست، هیچ راهی جلو پا بسته نیست. میگیرن میمیرن غمی نیست، هیچ راهی جلو پا بسته نیست. شاید بگن نصیحت دشمن و گوش نده، ولی من میگم اونو بشنوی بهتر. اول بشین و ببین چیه تو حرفش، بعد برعکس کن اونو بر علیهش تا که بتونی بزنی بهش ضربه کاری. به خودت نگو نه این کار مانی، آره این کار تو هر کس با خاطه. اون کسی که نیاد مدیون راته. شاید بگی بحثای تکراری و مفت، هر کی رسید از هر جایی یه چیزی گفت. آره خیلی یا گفتن و گوش تو هم پره، ولی انگار این درد مثل مشکل خوره. به جون جامعه افتاد و ول کن نیست، ولی به خدا این درد بی درمون نیست که بگی همیشه میمونه و لا علاج من و تو باید بخوایم تا این درد دواشه. میگیرن میمیرن غمی نیست، هیچ راهی جلو پا بسته نیست. میگیرن میمیرن غمی نیست، هیچ راهی جلو پا بسته نیست. نمیخوام بهت بگم ناجی دردم، ولی نمیذارم بگن منزوی و تردم. از دنیایی که تو اون زنده هستم باید برم جلو گرچه که راهو بستم. نمیگم معروف باشی مثل دایی یا ببخشی هرچی که داری مثل تایی. فقط میگم خودت باشی هر جور که هستی، به خودت نشون بده هر ضربه شستی که با اون دنیا تو خوب زیر و رو کنی. هی نگو عجب دنیای تیره و تاری، به خودت بگو من دشمن مشکلم، جلوشون وای میسم لایق کشتن. خیلی آدمو هستن که مزخرفن، زیرا به خدا رو هم پیش خودش زدن. پس اگه یه روز موندی من رفتم بالا، واسم طلب مغفرت کن از خدا. غمی نیست بسته نیست. میگیرن میمیرن غمی نیست، هیچ راهی جلو پا بسته نیست.